آخران خوندن ولی مقام دویم را گرفتن. مقام اولی ما را منیجبانو از مکتب حج گرفتن. آفرین. و مقام دومی ما را عایشه بانو گرفتن و مقام سومی ما را یاسومن گرفتن و مقام چهارمی ما را آسیا بانو. فقط نامای همین آسیا از یاد من فراموش می شود. منیجه از مکتب حج مقامی اولی ما رو گرفتن که خیلی دو افزاز خریب خوندن. آفرین. با این کار ما 80 سومان وعده داده بودیم. مرحمت 80 سومان برای شما میندار برای که دعوت ما رو رد نکرده. عایشه بانو از مکتب 55 ما وعده داده بودیم 60 سومانی. مرحمت با شما. آفرین. مقام دویم هم خیلی جای عالی است و مقام سومی ما رو یاسومن گرفتن. ما گفتیم 40 سومان میگیریم. مرحمت یاسومن. تشکر برای اشتراکتون. مقام چهارمی ما رو آسیا بانو گرفتن. ما 20 سومان وعده داده بودیم. با شما موفقیت و سربلندی. شما آینده ملت تاجیکستان. آفرین. اینک توفا از یخماس دیسر کلوبنیک با شکلات بلژیا. کلوبنیک با شکلات بلژیا. نگاه کنید دوستان عزیز چقدر شکلات از اینجا رنگ میگه که ولکان رفته سر. و اینک این مروژنیوی چیز زکازنای برای اشتراکچیان این چالش، برای غالبان این چالش. اینا یک تیار میکنن برای اینو توفا میدهن. تمام؟ که یاسومن. یاسومن چقدر کنی مروژنی؟ و کلوبنیک با شکلات اکجا نگاه کنید. کنی چی؟ آسیا بانو نگاه کنید چقدر شکلات. وا کلوبنیک با شکلات. آفرین. عایشه آسیا. یا آخه همه جانم هم یادش عایشه یادش آسیا. انا آره پره پوتر میشه. عایشه بانو و منیجه بانو میندار. خیلی یاتای بچشین کنی. های مال بگی همین تو بگی. نه من نمیگیرم. من نمیگیرم. با شما موفقیت و سربلندی و با دیسر یعنی که فروکتا و شکلات از بلژیا چنین با مزه و با لذت بوده است. این همین میگن مزه رو میگه از کودک بپرس. بازا با مزه است یا نه؟ با مزه کوی اگون تاب چشی نه خلان؟ چه بوده؟ زوره؟ میفراتون ها چی زور با مزه؟ بفرید. اینک نگاه کنید دوستان عزیز چقدر کودکان لبخند بزنن خرسندن. مقصد ما هر یک ما باید چنین باشد که کودکان همیشه لبخند ببینیم. آینده ما هم اینا. ما اون چیزی که ما میکنیم اینها دوام بدیم. سلامت باشه و تشکر بعد دیسرت. شکلاتی شکلاتی بلژیکی. نگاه کنید کلوبنیک با شکلات در سوزان چوب بگویم هم میشود. شکلات بلژیکی با همراه کلوبنیکی تاجیکستان. این قدر همشون انتظاری همین یخماس‌ها هستند. السلام علیکم.